أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحیم. حضرت امیر المؤمنین سید ما میرزا مسرور احمد نصره الله فرمودند قبل از این در مورد جنگ حمراء الاسد صحبت می شد. حضرت میرزا بشیر احمد رحمه الله کتاب‌های مختلف تاریخ را در ارتباط با وقایع جنگ احد، بازگشت به مدینه و همچنین جنگ حمراء الاسد ارجاع داده است. من آنچه او ذکر کرده است را ارائه خواهم داد. او می نویسد این شب، یعنی شب پس از بازگشت از مدینه، شبی پر از ترس در مدینه بود، زیرا اگرچه ارتش قریش به نظر می رسید که به سوی مکه حرکت کردند، اما احساس می شد که این حرکت ممکن است یک توطئه برای فریب مسلمانان باشد و ناگهان برای حمله به مدینه بازگردند. بنابراین در این شب یک سری اقدامات امنیتی در مدینه برپا شد و یاران به ویژه تمام شب از خانه پیامبر اسلام صلی الله علیه و آله و سلم نگهبانی کردند. صبح روز بعد مشخص شد که این احساس ترس حقیقی بود، زیرا پیش از نماز صبح پیغمبر اسلام صلی الله علیه و آله و سلم با خبر شدند که ارتش قریش در چند مایلی مدینه متوقف شدند و بحث شدیدی در میان رؤسای مکه در جریان است که با استفاده از این پیروزی چرا به مدینه حمله نکنند. برخی از قریشیان یکدیگر را مسخره می‌کردند و می‌گفتند تو محمد صلی الله علیه و آله و سلم را نکشتی، همچنین زنان مسلمان را به بردگی در نیاوردی و دارایی و اموالشان را نیز به غارت نبردی. به جای اینکه کاملا از شکست آنها استفاده کنید و آنها را کاملا نابود کنید، آنها را ترک کردید و برگشتید تا آنها دوباره توان خود را بازیابی کنند. هنوز هم فرصت هست، بگذارید برگردیم و به مدینه حمله کنیم و یک بار برای همیشه مسلمانان را ریشه‌کن سازیم. در مقابل دیگران استدلال کردند شما به پیروزی رسیدید، این را مایه سعادت بدانید و به مکه برگردید که مبادا این آبرو را هم از دست بدهیم و این پیروزی به شکست تبدیل شود. اگر برگردید و به مدینه حمله کنید، مسلماً مسلمانان با تمام قوا می جنگند و کسانی که در احد شرکت نکردند در میدان جنگ حاضر می شوند. اما در نهایت نظر جسوران غالب شد و قریش آماده بازگشت به مدینه شد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هنگامی که از این وقایع مطلع شدند، فوراً اعلام فرمودند که مسلمانان باید آماده شوند. اما در این میان نیز دستور دادند، این روایت تاریخی را قبلا ذکر کردم اما چون جزئیات اضافی وجود دارد ذکر میکنم، برای بار دیگر ذکر میکنم که جز کسانی که در احد شرکت کردند هیچ کس دیگری با آنها حرکت نکند. بدین ترتیب رزمندگان احد که بیشترشان مجروح بودند جراحات خود را بستند و به همراهی مولای خود رفتند. نوشتند که مسلمانان به همین مناسبت چنان با شادی و شوق رهسپار شدند که گویی سپاهی پیروزند که در تعقیب دشمن به راه افتادند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پس از طی مسافت 8 مایلی به حمراء الاسد رسیدند
و در آنجا اجساد 2 مسلمان در دشت پیدا شد. با بررسی بیشتر مشخص شد که این 2 جاسوسی هستند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در رکاب قریش فرستاده بودند. قریشیان به محض یافتن فرصت آنها را اعدام کردند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دستور دادند قبر واحدی حفر شود و هر 2 با هم دفن شوند. اکنون که وقت شام بود، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دستور دادند که در همین مکان اردو بزنند. ایشان بعداً دستور دادند تا در نقاط مختلف دشت آتش روشن شود. بدین ترتیب در کمترین زمان 500 آتش در دشت حمراء الاسد روشن شد که از دور توجه هر بیننده‌ای را جلب می‌کرد. به احتمال زیاد در این مناسبت یکی از رؤسای طایفه خزاعه به نام معبد خود را به حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رساند و به کسانی که در احد کشته شده بودند تسلیت گفت و پس از آن به راه خود ادامه داد. فردای آن روز که به روحا رسید، دید که لشکر قریش در آنجا اردو زدند و مقدمات بازگشت به مدینه در حال انجام است. معبد بلا فاصله نزد ابو سفیان رفت و گفت در حال انجام چه کاری هستید؟ به خدا سوگند من تازه سپاه محمد را در حمراء الاسد پشت سر گذاشتم و هرگز تا به حال چنین ارتشی را ندیده بودم. آنها پس از شکست در احد آنقدر مشتاق هستند که تو را به خاکستر تبدیل می کنند. ابو سفیان و پیروانش از این سخنان معبد چنان شگفت زده شدند که از بازگشت به مدینه چشم پوشی کردند و به سرعت به سوی مکه شتافتند. زمانی که به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خبر رسید که لشکر قریش به این ترتیب فرار کرده است، خدا را شکر کردند و فرمودند این هیبت خداست که در دل کافران افتاده است. همانطور که قبلا گفته شد در خطبه قبلی به طور مفصل به این موضوع اشاره کردم. این خلاصه بود. پس از این پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم 2-3 روز دیگر در حمراء الاسد ماندند و پس از 5 روز غیبت به مدینه بازگشتند. در این لشکرکشی 2 جنگجو از قریش که یکی خیانتکار و دیگری جاسوس بود به اسارت مسلمانان درآمدند. طبق قوانین جنگ چون مجازاتشان اعدام بود، به دستور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اعدام شدند. یکی از آنها شاعر نامی مکه به نام ابو عزه بود که در جنگ بعد به دست مسلمانان اسیر شد. به همین مناسبت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با استغفار و وعده این که دیگر برای جنگ با مسلمانان بیرون نخواهد آمد او را بدون غرامت آزاد کرد. اما باز به مسلمانان خیانت کرد و بار دیگر در جنگ علیه مسلمانان شرکت کرد. علاوه بر این نه تنها خودش شرکت می کرد بلکه با اشعار تحریک کنندهش دیگران را نیز تحریک می کرد. از این رو از آنجایی که خیانت چنین مردی می توانست برای مسلمانان زیانبار باشد، وقتی برای بار دوم به دست مسلمانان اسیر شد، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دستور دادند او را به قتل برسانند. ابو عزه با عذرخواهی لفظی دوباره خواهان آزادی شد، اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نپذیرفتند و گفتند المؤمن لا یلدغ من جحر واحد مرتين. مؤمن از یک سوراخ 2 بار گزیده نمی شود. اسیر دوم معاویه ابن مغیره بود. این فرد از نزدیکان حضرت عثمان بن عفان رضی الله عنه بود، اما دشمن سرسخت اسلام بود. پس از جنگ احد همچنان مخفیانه در اطراف مدینه گردش می کرد. ولی اصحاب او را دیدند و دستگیر کردند و به حضور پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رساندند. حضرت عثمان رضی الله عنه از جانب او و پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شفاعت کرد. او را به شرط خروج پس از 3 روز آزاد کرد، وگرنه با توجه به مجازاتی که برای جاسوسان در نظر گرفته شده بود اعدام می شد. اول به او یعنی معاویه اخطار داده شد که ظرف 3 روز برود، وگرنه چون به اتهام جاسوسی دستگیر شده بود اعدام می شد. معاویه قول داد تا 3 روز دیگر آنجا را ترک کند،
اما زمانی که این مهلت به پایان رسید و معلوم شد که او همچنان مانند گذشته مخفیانه در مدینه گردش می کند، اعدام شد. تاریخ انگیزه او را ثبت نکرده است، اما اینکه شخصی مخفیانه در حوالی مدینه بماند و با وجود اخطار در آنجا بماند نشان می دهد که او قصد خطرناکی داشته است، به احتمال زیاد از بازگشت سالم پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آشفته و مضطرب شده باشد. از میدان احد با نیتی ناسالم علیه شخص پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به مدینه آمد و قصد داشت به کمک توطئه‌ای که توسط یهودیان یا بتپرستان مدینه طراحی شده بود حمله مخفیانه انجام دهد. با این حال خداوند تبارک و تعالی او را حفظ کرد و نقشه او به نتیجه نرسید. بحث‌های طولانی در مورد نتیجه جنگ احد وجود داشته است. برخی از مورخان احد را شکستی برای مسلمانان تفسیر می‌کنند، در حالی که برخی عموماً در فتح نامیدن آن تردید دارند و حکمی در این میان صادر می‌کنند. به علاوه کسانی هستند که آن را شکستی می‌دانند که بعداً به پیروزی کلی تبدیل شد. واقعیت این است که اگر آن را با توجه به آداب و رسوم و قواعد جنگی رایج در آن زمان تحلیل کنیم، نمیتوان آن را شکستی برای مسلمانان تلقی کرد، زیرا شکست مسلمانان و پیروزی کافران در چه بوده است؟ مسلمانان هنوز در میدان جنگ بودند که ابوسفیان با لشکریانش به مکه بازگشت و شعارهایی تو خالی سر داد. وی همچنین شعار دروغین این روز انتقام روز بدر است را مطرح کرد. با این حال ادعای پوچ بود. به هر حال چگونه انتقام آنچه در بدر رخ داد را گرفت؟ در بدر کافران تلفاتی را دیدند که از پیاده نظامشان تا سرآمدترین سردارانشان را شامل میشد، در حالی که 70 نفر از جنگجویانشان به اسارت درآمدند. مسلمانان در بدر غنایم زیادی به دست آوردند. در بدر مسلمانان که پیروز آشکار بودند به رسم عرب 3 روز در میدان جنگ ماندند و لشکر مکه گریخت، اما در روز احد کافران حتی یک مورد از این پیروزی ها به دست نیاوردند. پس چگونه میتوان آن را برابر بدر نامید؟ بنابراین مسلماً مسلمانان در احد شکست نخوردند. در واقع در حالی که در نیمه اول نبرد مسلمانان شاهد پیروزی بودند، در نیمه دوم جنگ نیز تلفات زیادی متحمل شدند، اما سرانجام مسلمانان ایستادگی کردند و در میدان جنگ ماندند و دست قدرتمند و پنهان خداوند مکه را از دستیابی به یک پیروزی آشکار باز داشت. با وجود پیروزی موقت آنها نتوانستند آسیب بیشتری به مسلمانان وارد کنند. با توجه به اصول جنگ در آن زمان، در حالی که نتوانستند به هدف خود برسند، میدان نبرد را ترک کردند. و هنگامی که این قضیه را با این واقعیت همراه کنیم که مسلمانان در روز بعد به سمت حمراءالاسد حرکت کردند، جنگ احد آشکارا به عنوان یک پیروزی آشکار برای مسلمانان ظاهر می شود و حتی عقبگرد لحظه‌ای احد برای مسلمانان سرشار از حکمت و برای تمام زمانها درس سودمندی بود. حضرت میرزا بشیر احمد می فرماید تا آنجا که به نتایج دائمی مربوط می شود، جنگ احد اهمیت خاصی ندارد، اما موقتاً این جنگ از جهات خاصی به مسلمانان آسیب وارد کرد. اولاً در این جنگ 70 نفر به شهادت رسیدند که تعدادی از آنها از برجسته ترین صحابه بودند و تعداد مجروحین نیز بسیار زیاد بود. ثانیاً یهودیان و منافقان مدینه که در اثر جنگ بدر تا حدودی دچار ترس شده بودند، اکنون نسبتاً جسور شدند. در واقع عبدالله ابن ابی و یارانش در این مراسم آشکارا به تمسخر پرداختند. ثالثاً
قریش مکه بسیار جسارت شدند و در دل خود گمان کردند که نه تنها به دنبال انتقام بدر بودند، بلکه در آینده نیز هرگاه اراده کنند میتوانند نیرو جمع کنند و حمله کنند و به راحتی میتوانند انتقام بگیرند و مسلمانان را تحت سلطه خود درآورند. رابعاً، قبایل عربستان با شجاعت بیشتری سر بلند کردند، اما با وجود این خسارات این واقعیت آشکار است که پیروزی در جنگ احد نتوانست آسیبی را که قریش در نتیجه جنگ بدر متحمل شده بود را جبران کند. در جنگ بدر تمامی سران مکه که در واقع امید قریش بودند نابود شدند. علاوه بر این، همانطور که قرآن کریم بیان می کند، این ملت به معنای واقعی ریشه‌کن شد. علاوه بر این، همه اینها به دست ملتی رخ داد که از نظر ابزار ظاهری در مقایسه با آنها کاملا ناچیز بود. در مقابل، بدون شک مسلمانان در میدان احد متضرر شدند، اما این ضرر در مقایسه با ضرری که قریش در بدر متحمل شدند مطلقاً غیر مادی و موقتی بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم که کانون جامعه اسلامی بود و آماج نقشه‌های خصمانه قریش بود، به فضل الهی زنده بودند. علاوه بر این، همه صحابه برجسته جز یکی دو نفر همه در امان بودند. سپس این شکست مسلمانان در تقابل با لشکری بود که تعداد آنها چند برابر از نظر تجهیزات جنگی بسیار قوی‌تر بود. از این رو در مقایسه با پیروزی با شکوه بدر، شکست احد برای مسلمانان امری ناچیز بود و سپس از یک جهت حتی این ضرر نیز برای مسلمانان سودمند بود، زیرا مثل روز برایشان روشن شد که چنانچه در مسیری برخلاف وصیت و هدایت پیامبر اکرم صلی الله علیه و سلم گام بردارند هرگز نتوانست ثابت کند که موفق و سودمند است. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آنهایی را که اصرار کرده بودند که برای جنگ بیرون بروند در دره کوه قرار دادند و با قاطعیت به آنها دستور دادند که تحت هیچ شرایط مواضع خود را ترک نکنند، ولی فکر جمع‌آوری غنایم باعث شد تا مواضعشان را رها کنند و پایین آمدند. اگرچه این اشتباه عملی تنها از گروه کوچکی از افراد سر زده بود، اما از آنجا که جامعه بشری همه افراد را در قالب یک زنجیر واحد به هم پیوند می دهد، بنابراین همه از این ضعف رنج می بردند، چنان که اگر سودی حاصل می شد همه به یک اندازه در آن سهیم بودند. این یک اصل است. در مواقعی ضعف عده معدودی می تواند به جامعه آسیب برساند. به همین ترتیب یک عمل خوب می تواند برای کل جامعه مفید باشد. اکنون می بینیم که بسیاری از مردم در مدح جماعت اسلامی احمدیه صحبت می کنند. اینطور نیست که 100% احمدی ها بالاترین رتبه را داشته باشند، اما به دلیل اندک افرادی که تأثیری مثبت دارند مردم بقیه را هم خوب می دانند. بنابراین اگر شکست احد از یک جهت مایه رنج بود، از جهت دیگر برای مسلمانان درسی مفید بود. علاوه بر این، مسلمانان علیرغم تحمل این جراحات مانند سیل عظیمی که به سدی برخورد می کند و سپس با سرعت بیشتری در جهت مخالف برمیگردد، به سوی مقصد نهایی خود به مسابقه ادامه دادند. حضرت خلیفة المسیح چهارم رحمه الله در یکی از سخنان خود حوادث پس از جنگ احد را ارزیابی کرده است. نکات مختلفی که وی از این موضوع به دست آورد به شرح زیر است. اول این که برای از بین بردن کامل هر گونه احساس کمبود در میان مسلمانان هیچ اقدامی بهتر از این نبود که فوراً آنها به میدان جنگ دیگری فرستاده شوند. دوم، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با اجازه ندادن به هیچ سرباز جدیدی قاطعانه نشان دادند که به هیچ وسیله دنیوی تکیه نمی کنند، بلکه در این ادعا و اعتقادش صادق است که تنها به پروردگار اعتماد می کنند و این که تنها او قادر است
آنها را پیروز گرداند. سوم، پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با این تصمیم به اصحاب خود که در جنگ پیشین پای خود را از دست داده بودند اطمینان و دلداری دادند و با نشان دادن اعتماد به آنان پیشنهاد دادند که پشت نکنند و از میدان نگریزند. ایشان مجبور شدند این کار را با توجه به شرایط وخیم انجام دهد. در تاریخ نبردهای انجام شده در جهان حتی یک نمونه وجود ندارد که ژنرال ارتش چنین اعتمادی به ارتش خود نشان دهد. علیرغم اینکه همان ارتش چند ساعت قبل از آن فرار کرده بود و از میدان جنگ بیرون آمده بود و او را به جز چند تن از یاران فداکار تنها گذاشته بود. چهارم، اعتماد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به سربازانشان 100% دقیق بود و صرفاً تصمیمی احساس نبود. این حقیقت از آنجا ثابت شد که بدون استثناء تک تک سربازانی که در جنگ احد با پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم حاضر بودند در میان آنها کسانی بودند که حتی توانایی راه رفتن نداشتند. حتی یک نفر از آنها روی گردان نشد و گفت که این لشکرکشی شبیه به یک مأموریت انتحاری است و هیچ گونه انتقادی نکردند و ادعا نکردند که این کار عاقلانه ای نیست که یک بار دیگر خود را در چنگال دشمنی قوی و وحشی بیاندازند. پنجم، تصمیم برگزیده محمد صلی الله علیه و آله و سلم در روز دوم احد مبنی بر تعقیب دشمن در اصل لطف بزرگی بر یارانشان است که هیچ سرداری برای لشکر خود انجام نداده است. اینکه در یک لحظه وضعیت مجروحانشان را شفا داده است. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد و بارک و سلم انک حمید مجید. 6. وقایعی که پس از آن رخ داد نشان می‌دهد که گام‌های پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نه تنها نشان دهنده جایگاه فردی و اخلاقی ایشان بود بلکه از نظر نظامی نیز بسیار موفق بود و دشمن از حمله جدید باز ماند. در عوض دشمن بدون احساس پیروزی بازگشت بلکه به شدت شکست خورد. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بدون هیچ آسیب دیگری بازگشتند. در واقع با درایت و تدبیر ایشان بود که به منافع بیشماری دست یافتند. وی می نویسد با نگاهی به تمامی جنگ های پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نور شگفت‌انگیزی بر توانایی های عالی ایشان به عنوان یک سردار جنگی که در آن حضرت به کمال رسیده بود می اندازد. اما اولین و آخرین برداشت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این نیست که ایشان در جنگ خبره بودند بلکه این است که ایشان پیشوای اخلاقی و معنوی بودند که پرچم رفیع ترین اخلاق را بر دوش می کشیدند. این بسیار مهم است. ایشان پس از برافراشتن پرچم اخلاق عالی و سپس بالا و بالاتر بردن آن دست به تلاش عظیم و بیوقفه‌ای میزنند که در زمان صلح نیز مانند زمان جنگ ادامه می‌یابد. ایشان روز و شب از این پرچم محافظت می‌کردند. دشمن دائما موفق می‌شد به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و یارانش صدمات جسمی بزرگ و دردناکی وارد کند، اما هرگز اجازه نمی‌دادند که حتی کوچکترین آسیبی به پرچم اخلاق ایشان وارد شود و اجازه هیچ آسیبی به آن را نمی‌دادند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم علیرغم همه چیز همیشه بالاترین اسوه‌های اخلاقی را به نمایش می‌گذاشتند. در آن زمان نیز این پرچم با عظمت فراوان و همراه با شگفتی‌های بسیار در اختیار ایشان بود. هنگامی که جسد به شدت مجروح پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با درماندگی بر دشت‌های صخره‌ای احد افتاد، این پرچم با احساس استقلال فوق‌العاده در دستانشان برافراشته بود، در حالی که اصحاب از هر طرف پراکنده می‌شدند. از این رو سیره پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و جهاد اخلاقی صحابه‌ای که در جنگ احد با آن حضرت بودند همزمان با قدرت و قوت فراوان ادامه یافت. محمد صلی الله علیه و آله و سلم در تک تک نبردهای اخلاقی
به پیروزی با شکوهی دست یافتند. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم از تکانهای مصیبت باری گذشتند که حتی قوی ترین پایه‌های اخلاقی را نیز در هم می‌شکند. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می‌فرماید بعد از پیروزی ظاهری در جنگ احد یک نوع شکست هم پشت رو داشت، ولی در حقیقت این جنگ نشانه بزرگی بر رازگوی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود. در این نبرد طبق پیشگوی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ابتدا مسلمانان پیروز شدند، سپس بر اساس پیشگوی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عمویشان در جنگ کشته شد. سپس بر اساس پیشگوی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پرچمدار کافران در آغاز جنگ کشته شد. سپس بر اساس پیشگوی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خود آن حضرت مجروح شدند و بسیاری از صحابه به شهادت رسیدند. علاوه بر این به مسلمانان این فرصت داده شد تا چنان ایمان و صداقتی از خود نشان دهند که مانند آن در هیچ کجای تاریخ یافت نمی شود. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه ضمن اشاره به این که جنگ احد یک پیروزی سرنوشت ساز بود و اینکه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پس از این جنگ چگونه به کار تعلیم و تربیت خود ادامه داد می‌فرماید در این نبرد مسلمانان زیادی شهید و مجروح شدند، اما هنوز نمی‌توان جنگ احد را یک شکست دانست، بلکه این یک پیروزی بزرگ بود، آنقدر بزرگ است که مسلمانان تا روز قیامت آن را به یاد می‌آورند و یاد آن بر ایمانشان می‌افزاید. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم پس از بازگشت به مدینه به رسالت واقعی خود یعنی تربیت اخلاقی ادامه دادند. با این حال ایشان نتوانستند به راحتی وظیفه خود را انجام دهند. پس از جنگ احد یهودیان بیش از پیش جسارت یافتند و حتی منافقین نیز سر برافراشتند و تصور می‌کردند که ریشه‌کن کردن اسلام در اختیار انسان است. بدین ترتیب یهودیان شروع به آسیب رساندن به شخصیت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم کردند. اشعار مبتذل درباره پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم و خاندانشان می سرودند. روزی پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ناگزیر شد از قلعه یهودیان زیارت کند تا موضوعی را حل و فصل نماید، اما یهودیان نقشه شیطانی علیه پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چیدند تا وی در آنجا بنشینند و ایشان را بکشند. با این حال خداوند متعال پیشا پیش به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم خبر داد و آن حضرت بدون هیچ سخنی از آنجا خارج شد. پس از آن یهودیان به اشتباه خود اعتراف کردند. وقایع بلافاصله پس از جنگ احد و گزارش‌های مربوط به غزوه حمراءالاسد به پایان می‌رسد. من پیوسته توجه جماعت را به دعا برای وضعیت جهان، وضعیت مسلمانان و فلسطین جلب کردم. اگرچه با توجه به اخبار واصله از منابع مختلف به نظر می رسد که ممکن است برای مدت کوتاهی آتش بس برقرار شود، اما شرایط حاکی از آن است که حتی اگر این اتفاق بیفتد بی‌عدالتی علیه فلسطینیان پایان نخواهد یافت. از این رو نیاز شدیدی به دعا وجود دارد. خداوند متعال به فلسطینیان توفیق دهد که به سویش روی آورند. به هر حال شرایط کنونی اسباب شکستن غرور مستکبران را نیز فراهم کرده است. به نظر می رسد که خداوند متعال روند پایان دادن به غرور آنها را آغاز کرده است، اما دقیقاً چه زمانی این فرآیند کامل می شود فقط خدا بهتر می داند. به هر حال غرورشان در حال شکستن است و صدای مخالفان از درونشان بلند می شود. به عنوان مثال اعتراضاتی در ایالات متحده وجود دارد، هرچند آنها به زور تلاش می کنند تا این اعتراضات را متوقف کنند و حتی اگر بتوانند موقتاً جلوی آنها را بگیرند دوباره شروع به کار خواهند کرد. درخواست دوم دعا برای خودم است. مدتی بود که دریچه قلبم مشکل داشت. پزشکان پیشنهاد کرده بودند که عمل جراحی انجام شود، اما من آن را به تعویق می انداختم. ولی اکنون پزشکان گفتند که در مرحله است که انتظار نمی رود بیش از این صبر کنید. از این رو در روزهای اخیر اقدامی برای تعویض دریچه انجام شد. حمد و ستایش مخصوص خداوند است. این عمل موفقیت آمیز بود. با توصیه پزشکان چند روزی نتوانستم در مسجد حاضر شوم. همانطور که اشاره کردم به لطف خداوند متعال پزشکان گفتند که از نظر پزشکی این عمل موفقیت آمیز بوده است. دعا کنید که خداوند متعال به من عمری سالم و فعال عنایت فرماید. آمین.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر